من یه خاطره هم اینجا خاطره شخصی دارم عرض بکنم. من سالها قبل یادم میاد که یه وقتی یادم نیست به چه مناسبتی خدمت ایشون رسیدم، چون دیگه همچین توفیقایی نداشتیم، گاهی سال یک بار به همین شورای انقلاب فرنگی میریم. گفتم که وقتی امام بود، امام تشریف داشتن، ما میترسیدیم تصور کنیم زمان انقلاب و کشور رو منهای امام، اصلا تصورش هم نمیکردیم. یعنی واقعا هر وقت به ذهنمون خطور میکرد که یه وقتی باشه که امام نباشه ما باشیم، از تصورش هم میترسیدیم. هم سادگی هم جسارت کردم، گفتم الانم نگرانیم که بعد از شما چی میشه انقلاب. ایشون گفتن که همون خدایی که پس از امام انقلاب رو پیش برد، پس از ما پیش خواهد برد و بهتر از منی رو خواهد آورد به موقع. به دست خدا داره رهبری میشه. تا وقتی مردم